یک ایده‌ای بدیم که خیلی خفن بشه، از این حالت نرمال، از تمام این میوه خشک و فریز درای هم بیاد بیرون، یکم بره بالاتر، یکم که نه خیلی بره بالاتر. اینی که داخل میوه خشک محصولی که انقدر داره پیش رو میره جلو، عددم پایین نیستش. عدد بخوام بگم شاید تا 60% 70% سود بالاتر داری میفرستی. یه ارزش افزوده، یه بسته‌بندی قشنگی، یه کاری انجام بدیم که اونجا بخوام کلی سرمایه میخواد، سرمایه‌اش از کجا بیارم؟ دلاری در بیاره، ریالی خرج بکنه. سلام عرض میکنم، وقتتون بخیر باشه. خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امروز میخوایم در مورد 8 محصول خیلی جذاب صادراتی صحبت بکنیم که سود سرشار میده. من سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان که دارین ما رو دنبال میکنین. این اولین ویدیو از سری ویدیوهای یوتیوبی ما هست که داره انگار رکورد میشه و هدف ما توی این ویدیو بیشتر اینه که شما رو با جنبه‌های دیگه صادرات آشنا کنیم. بیایم یکم توی صادرات بگردیم با هم دیگه، محصولات بهتری رو شناسایی کنیم، کشورهای بهتری رو بفهمیم. فیما بینش تجربیات زیادی رو قرار ما 2 نفر بهتون بدیم که بتونین خیلی شفاف توی این مسیر پا بذارید. اگر این وسطا محصولی هم احساس کردید خوبه، جذابه و به دردتون میخوره، حتما در موردش تحقیقات بیشتر از آن چیزی که ما میگیم انجام بدید. یعنی ما تحقیقاتمون تا 80% شاید 20% یه سری ریزکاری‌های خیلی ریز داشته باشه که شما نتونید انجام بدید، وگرنه تو بیس کلی اطلاعاتی که داریم بهتون میدیم کاملا دقیق و شفافه. بله دقیقاً حرفت کاملا درسته. ما خیلی از چیزهایی که داریم میگیم بر اساس ترندها، بر اساس دیتاهایی که وجود داره، بر اساس بیگ دیتاها داریم یه سری بررسی‌ها رو انجام میدیم. اما هر کدوم از این ایده ها میتونه برای هر فرد متفاوت باشه، بر اساس شرایطش، بر اساس نوع سرمایه‌ای که داره، بر اساس تجربه‌ای که داره. هر کدوم از این محصولات هر کسی نمیتونه واردش بشه. اما اینکه بدونه این محصولات صرفا وجود دارن و خوب هستن و قابلیت ارتقا توی اون محصول رو داره خیلی عالیه. اینا صرفا باید سرخط باشه واسهشون. دقیقاً. به صورت کلی اصلا هدف کلی ما اینه که بیایم فرهنگ صادرات، اینکه بتونن درآمد دلاری به دست بیارن، اینکه بتونن حرفه‌ای کار کنن رو مردم پیدا کنن و ازتون میخوایم این ویدیو رو هر چقدر که میتونین برای هر کدوم از عزیزانتون که فکر میکنین اصلا علاقه داره به این حوزه بفرستین تا بتونه استفاده کنه از اطلاعات. چون اطلاعاتی هستش که براش زمان گذاشته شده، کلی هزینه گذاشته شده، حتی این ضبطی که داره انجام میشه کلی هزینه برای ما داشته، ولی رایگان همش در اختیار شما داره قرار میگیره و میخوایم حداقل کاری که میتونن برای ما انجام بدن اینه که برای اون عزیزانی که احساس میکنن نیاز دارن به این ویدیو، این مجموعه کامل رو ارسالش کنن. از این ویدیو اوله بگیم سابسکرایب هم بکنید، فالو هم بکنین، همه کارم بکنین چون ویدیو اوله و هر چقدر شما بیشتر حمایت کنین از این کار ما مصمم‌تر میشیم که محتواهای بیشتری بیاریم، مصمم‌تر میشیم که مهمانان گرانقدری رو دعوت کنیم، آدم‌هایی که توی یه حوزه تخصصی سالیان سال دارن صادرات انجام میدن، حالا چه ایران چه خارج از ایران، دعوتشون کنیم بیایم باشون گپ و گفت داشته باشیم، چه مهمان‌های خارجی که داریم، چه بازرگانانی که همین الان خود مجموعه ما، هلدینگ ما داره باشون کار میکنه و این برمیگرده به شما که چقدر ما این برنامه رو ادامه بدیم و چه اتفاقی بعدش بیفته. خب بریم سر اصل مطلب. من یه سوالی داشتم قبل از اینکه 8 محصول رو بگیم. به نظرت امیرعلی جان چرا صادرات اصلا انجام بدیم؟ چرا بعضی از عزیزان دوست دارن و علاقه دارن که برن به سمت تجارت خارجی یا حتی اسم درآمد دلاری میذارن روی کارشون؟ نظرت چیه؟ نگاه کن، وقتی حرف از صادرات داریم میزنیم حرف از آینده ایران به نظر من داریم میزنیم. ما در حال حاضر توی لحظه کنونی اوضاع جذابی رو حقیقتا نداریم توی بحث ریالی و بحث دیگه‌ای که هست، شما اگر تاریخ رو نگاه کنید، گستره تاریخی ایران رو بشینید نگاه کنید، از ایران قدیم 2500 سال پیش تا همین الان یکی از اون دست افرادی که خیلی هم حجم ثروت خوبی داشتن، هم جایگاه خوبی داشتن، هم شرایط خوبی داشتن، تاجرها بودن. تاجرایی که صادرات انجام میدادن. مثلا جاده ابریشم خب توی ایران بودش دیگه، از ایران رد میشده عبور. چقدر تاجر عبور میکرده؟ همین الان ما تحریمیم. اگر تحریم نباشیم خب خودت کاملا این موضوع رو اشراف داری، چقدر ما پتانسیل های لوجستیک بالایی داریم که میتونیم کار کنیم، چقدر گستره سرمایه گذاری های سنگین داریم روی بنادرمون، روی جاهای دیگه که میتونه خیلی اصلا کشور رو زیر و رو کنه، اصلا نیازی به نفتمون نداشته باشیم.
و به نظر من اینجاست که صادرات جذاب میشه و میتونه به ما کمک کنه. درسته. به نظر من تنها راهی که میشه از این مشکلات عبور کرد درآمد دلاری، افزایش درآمد، هر کسی بتونه درآمدی داشته باشه که از این ریال بتونه صرفا خودش رو فراری بده و بعد بیاد ریال خرج بکنه. یعنی برگ برنده هر کسی اینه، دلاری در بیاره، ریالی خرج بکنه تا آروم آروم کل مملکت یکم درست بشه. اگر هر کسی این کار رو انجام بده، می‌بینی آروم آروم واقعا به ازای هر 10 نفر هم یک نفر، به ازای هر 1000 نفر هم بگیم یک نفر انجام بده، خیلی وضعیت مملکت بهتر من اصلا میشه. میگم به ازای هر 10,000 نفر هم ما الان یک تاجر موفق داشته باشیم با شرایط تحریمی و اتفاقاتی که توش هستیم، خیلی برای مملکت ما میتونه کمک کننده باشه. از مالیاتی که داریم میدیم، از کاری که داریم میکنیم، از اینکه چرخ تولید نمیخوابه. آقا من دارم صادرات انجام میدم، میرم یه کارخونه‌ای که واقعا داره توی بازار داخل اوضاعش به هم ریخته نمیتونه ادامه بده، میام محصولش رو صادر میکنم، یه حجم سود خوبی نصیب اونم میشه. یا میاد یه محصول سفارشی برای من میزنه، کارگر اونم داره پول میگیره همزمان با ما. و چی میتونه بهتر از این موضوع باشه؟ چرخه که میچرخه دیگه. دقیقاً همه اون دومینو به هم وصلیم، میچرخه. حتی دولت مردمون هم که دنبال مالیات هستن بهتر میتونن مالیات بگیرن و درآمد اونا هم بهتر میشه. قطعاً همینطور. آره. خب بریم سر وقت محصولات. من یه مقدمه قبلش بگم، قبل اینکه مقدمه. محصولات بگیم، چون ویدیو اوله میخوام یه مقداری در مورد اصلا استراتژی صادرات هم صحبت کنم که چرا اصلا ویدیو اول ما شده محصول. ببینید زمانی که داره صادرات انجام میشه خیلی سوالات مختلفی توی ذهن همه میاد. من چی بفرستم؟ کجا بفرستم؟ مشتریشو از کجا پیدا بکنم؟ چطوری ارسال بکنم؟ مذاکره چطوری بکنم؟ قیمت اونور چنده؟ پولمو چجوری بگیرم؟ رفع تعهد ارزی چیه؟ کارت بازرگانی داشته باشم؟ شرکت اونور ثبت بکنم یا نکنم؟ مجوز چطوری بگیرم؟ چقدر سرمایه داشته باشم؟ کلی سرمایه میخواد. آره. سرمایه‌اش از کجا بیارم؟ علاوه بر اینکه چقدر میخواد از کجا بیارم؟ تمام این سوالات توی ذهن همه هست. تمام این سوالات واقعی هستش و باید در زمان درست خودش پاسخ داده بشه. هیچ سوال الکی نداریم بگیم هیچ کدوم به درد نمیخوره، نه. اما اینها به ترتیبه. یعنی ما اول از همه باید پیدا بکنیم چی صادر کنیم. چی صادر کردن منظور این نیستش که نگاه بکنیم توی شهرمون زعفران داریم، خرما داریم، انار داریم، انجیر داریم و بریم دقیقاً همون محصول، اون محصولی که یه کارخونه داره تولید میکنه برای بازار ایران رو صادر کنیم. ما باید محصولی رو تولید کنیم که مناسب بازار هدفمون باشه. باید ببینیم توی اون کشور چه محصولی جذابه، یه ارزش افزوده، یه بسته‌بندی قشنگی، یه کاری انجام بدیم که اونجا بخوان. این میشه اولین مرحله که ما محصولمون رو انتخاب کنیم. بعد از اون میشه کشورمون رو انتخاب کنیم. بعد از اون میشه به چه افرادی توی اون کشور بفروشیم و بعد میریم دیگه سراغ مراحل بازرگانیش. و به واسطه همینه که ما اولین مرحله بحث انتخاب محصوله و برای همین ما الان توی این ویدیو قراره 8 تا محصول جذاب که ارزش افزوده دارن، حاشیه سود دارن، تقاضا دارن قراره بهتون معرفی کنیم. خیلی از عزیزان با سوال دیگه، چند سال دیگه ما توی این حوزه هستیم دیگه، سوال حداقل روزی 20 تا 30 تا سوال از ما پرسیده میشه که اصلا برای من فرقی نمیکنه چه محصولی. شما به من بگو این محصول سودآوره، من تا آخرش میرم. اینا جزو اون دسته محصولاته و برای اون افراد مناسبه. یا حتی یه نفری مثلا میگه آقا من توی جنوب کشور هستم و خرما این سمت زیاده، خرما رو چه کار بکنیم که سودآورتر بشه؟ اونا فکر میکنم قسمت‌های بعدی هست که بخوایم در موردشون گفتگو کنیم، در مورد این جزئیات که چطور میتونیم محصول رو سودآورترش کنیم، شرایط رو بهترش کنیم. و الان صرفا میخوایم توی این 8 محصول یه سری دیتا و سرنخ بدیم، یه سری اطلاعات بدیم در مورد اینکه خب چه محصولاتی رو میشه صادر کرد، حاشیه سود قابل قبولی داره. یا که ما توی صادرات اصلا به دنبال توهم نیستیم، رویا که نمیخوایم بفروشیم به آدم‌ها. یه حاشیه سود منطقی باید داشته باشه. یه کالای صادراتی حداقل 35 تا 45% باید سود داشته باشه برات، وگرنه اصلا ارزش نداره بخوای روش زمان بذاری. منطقی نیستش که بخوای این کارو انجام بدی. مثلا طرف میاد میگه آقا من فلان محصول هست خیلی محصول خوبیه، بعد نگاه میکنی حاشیه سودش 5%، 4%، اصلا ارزشمند نیست. با کاری که لوجستیکی که داری،
بازاریابی که داری، اتفاقات یا ریسکی که داری میکنی، اصلا زمانت از همه مهمتر. ارزشمند نیست. این 8 تا محصول اومده یک کم راه رو سبک‌تر کرده. به درد همه میخوره؟ نمیدونم. ما نمیدونیم. ما صرفا داریم این دیتا رو منتقل میکنیم. شاید یه سری حال کنم باش، بگن این دقیقاً همون چیزی رو که من دنبالشم. شاید یه سری اصلا نیاز باشه تو ویدیوهای بعدی ما صنعتی هم معرفی میکنیم، چیزهای مختلفی رو میگیم. قرار این مسیر ادامه دار باشه و حجم زیادی از محصولات رو بیایم بررسی کنیم، معرفی کنیم، شاید صادراتیشو. شاید اون ویدیو اصلا کاربرد داشته باشه برای شما. باش. خب بریم محصول اول. اوکی. شروع کنیم از کجا شروع کنیم؟ از اسمش شروع کنیم. از اسمش. یا بگم؟ من میتونم بگم. شروع کن. چون داخل صحبتام داشتم از انار صحبت میکردم و دنبال ارزش افزوده برای انار بودم. خود انار به واسطه شرایطی که داره، زمان نگهداری پایینی که داره، یا اگر کوچکترین لکه‌ای روی پوستش بیفته عملا دیگه انار اصلا اسمش دیگه صادراتی نیست و حجم انار صادراتی ما به شدت پایینه. با وجود باغ‌های خیلی زیاد اناری که داریم در سطح ایران، هر گوشه ایران واقعا انار رو میشه خوشسالی که این چند سال داریم به واسطه یه سری عدم مدیریت ها میکشیم هم هست توی اینکه باغات کیفیت محصول صادراتیشون کم شده، ولی این محصول دقیقاً به درد همون باغات هم میخوره. دقیقاً. ما یکی از مشکلات بزرگی که داریم این که در سالیان متوالی طرف نمیتونه اون انار رو با اون کیفیت بده، به واسطه اینکه میگه من امسال سم بیشتر زدم، از دستم در خاکم اصلا جواب نمیده. آره، آب کم بوده، آب زیاد بوده، خیلی از این اتفاقات میفته. اما یه محصولی که اسمش هست پودر انار، این محصول اولا دیگه نیاز نداره متوجه بشین که چه کیفیتی داره خود انار. انار قرمز، انار سفید، انار چه رنگی هستش، چه طعمی داره، چه کیفیتی داره، اصلا مهم نیستش. دومین مورد حاشیه سود چند برابریشه نسبت به خود انار. خود انار رو ما نهایتا به بازار ترکیه میتونیم بفرستیم، ارمنستان میتونیم بفرستیم، عمان و امارات دیگه ترش. عمان و امارات هست ولی خیلی کمتره چون داره از سمت آفریقا و اروپا میاد و میشه آذربایجان. این کشورهای هدف ما در بحث اناره. اما پودر انار اصلا بازار متفاوت میشه امارات، میشه قطر، میشه کشورهای اروپایی، میشه شرکت هایی که تولیدی لوازم آرایشی بهداشتی دارن، صنایع غذایی ها، مکمل ها، همه اینها میشه حوزه پودر انار. دقیقاً. پودر انار خب یه محصول عملاً کاربردی هست که مهمترین ویژگیش به نظر من اینه که ماندگاری داره نسبت به خود انار. ما اگه در مورد خود انار بخوایم با هم دیگه بشیم صحبت کنیم، آقا انار رو میگه آقا یک بازه داره، یه هفته، 2 هفته، 1 ماه. بله. ولی پودر انار رو شما تا 1 سال 2 سال هم میتونید ازش استفاده کنید. یکی از ارزش‌های اصلی یک کالای صادراتی همینی که بتونه ماندگاری بالایی داشته باشه. اومدیم رفت تو گمرک مشکلی پیش اومد، میخواد چی کار کنی؟ 1 هفته استاپ باشه تمومه، بار تمام. مگه اون همه گوجه رو سر مرز عراق معدوم نکردن؟ چی شد؟ بله. بار گیر کرد. من همچین دارم دیگه، بزن خاطرشو بگم. آره، خاطر بازی ها شروع شد دیگه. ما دقیقاً 1 بار اینجوری داشتیم دیگه، 1 بار کانتینر سیب، یه مشتری هندی داخل عمان دقیقاً این سفارش رو داشتش و عزیزان کجا گیر کردند؟ لب مرز ایران، نتونست بارش رو ارسال بکنه، حتی به واردات عمان هم نرسید، گیر کرده بود اونجا. 5 روز این وسط یه وقفه افتاد و بار که رسید به عمان، مشتری هندی نگاه کرد گفت این بار مورد قبول من نیست، من این رو نمیخواستم و به واسطه همین، چون باز یه واسطه عمانی هم اون وسط بود، خسارت کل بار رو هندی ازش گرفت. اصلا شوخی بردار نبود، چون شکایت توی عمان انجام شد، مجبور شدن، بار که اونجا موند، بار که معدوم شد و اندازه اون بار هم خسارت دادن به هندی سر 5 روز که به هر دلیلی توی گمرک گیر کرد. دقیقاً همینطوره. یا مثلا طرف میاد تخم مرغ صادر میکنه، حالا الان البته تخم مرغ فصلی و یه سری نکات داره، آره، ولی میاد تخم مرغ صادر میکنه، آقا گیر میکنه. من آقای خالقی خود میشناسیشون که گیر کرده بود بار تخم مرغش تو افغانستان، تموم شد، خداحافظ، سرمایه هم سوخت، از اون ورم باز دوباره مجبور شد بخره بفرسته و ضرر زیادی کرد توی این موضوع. دقیقا. و این ضرره خیلی بهش آسیب زد، لحاظ
بحث مالی، به عنوان کسی که داشت بروکری کار میکرد، به عنوان کسی که داشت یه شرایطی رو میبرد جلو، میخوام اینو بهت بگم خیلی وقتا ما توی صادرات این کلمه ماندگاری رمز پیروزی مونه. حداقل ترین چیزی که هست اینه که میره محصول خوب نبود برمیگرده. دیگه ضرر سنگین نمی کنم که بخوام اصل جنس رو از دست بدم. بذاریم حالا در مورد دیتا بگیم که حالا حرفای ما و تحلیل‌های ما به کنار. آره. ما سالیانه بین 5% تا 8% رشد بازار توی محصول پودر انار داریم و ما هیچی هم نگیم خود بازار داره میگه. حالا این دیتا ها رو میتونن از سایت های مختلف هم برداشت کنن، ببینن چه جوری هستش. این 8% رشد بازار یعنی افرادی که از قبل بودن که برن کنار و خودشون دارن کار خودشون رو انجام میدن. شما سالیانه 8% فرصت داری که اصلا وارد اون بازار بشی دقیقا. و محصول خودت رو بتونی پرزنت بکنی توی بازارهای مختلف. یه چیزی که توی پودر انار خیلی ها هنوز به درکش نرسیدن، نحوه خشک کردن و پودر کردن میشن نظر من. یعنی باز دوباره یکی از چالشی که تو میوه خشک هم داریم ما این موضوع رو، یعنی صرفا مال این محصول نیستش. اون نحوه خشک کردنش اگر اشتباه این کار رو انجام بدن، رطوبتش اشتباه باشه، کلا توی از استانداردهای بین الملل خارج میشه و دیگه مشتری نداره. نمیتونیم بگیم مثلا الان تو ایران چجوریه، اینجوری من میوه خشکش خیلی مرسومه رو مثال میزنم، طرف میره دستگاه میوه خشک میخره، نه رطوبت میتونه تنظیم کنه نه کاری میتونه بکنه، صرفا یک هیتر گذاشتن پشتش، داغ میکنه، خشک میکنه، هوا میزنه، تموم شد. بعد ماشین سازمون رو میگیم آقا اینو بیا مثلا این کار نمیشه، نمیتونم، مگه میشه اینجوری هم کار کرد، مگه میشه این کار هم کرد. موضوع اینه که اگر نتونی تو پودر انار مدل خشک کردن، مدل فراوریت رو درست کنی، قطعاً به چالش میخوری. اینقدر ما عادت نکردیم تو ویدیو به دوربین رو نگاه کنیم. الان هم دنبال اینم که برم به دوربین نگاه کنم. با من صحبت کن. این یکی از باگایی که الان دارم، برام حس تازگی عجیبی داره. بیا خدا چه اینو نگاه نمی‌کنمش من. خب یه خوبیه دیگه بگم در مورد انار و پودر انار چه تفاوتی داره. انار خودش هر کدوم بخوایم صادر کنیم انقدره، خب ماشاءالله چندتون بزرگه، انار ما انقدیه صادراتیشه. خب و میبینی حجم خیلی زیادی توی هر کانتینر میگیره. کاری ندارم کانتینر باید یخچالی باشه و خیلی مشکلات دیگه، اما حجم خیلی زیادی داره نسبت به وزنش میگیره. اما پودر انار اصلا نیاز به بسته‌بندی های بزرگی نداره و شما میتونی با حجم کمتر وزن بیشتری رو ارسال کنی. هزینه لوجستیکت، هزینه حملت به صرفه تر در میاد، تو هزینه تمام شدت میاد پایین‌تر. فکر کن شما یه محصولی رو با هزینه تمام شده کمتر اما سود بیشتر، عدد بخوام بگم شاید تا 60% 70% سود بالاتر داری میفرستی. چه چیزی از این بهتر؟ صرفا یه دستگاه و یا یه پروسه خشک کردن و پودر کردن داره. هزینه اولیه داره. دقیقاً. اگه بخوایم انار رو کلا جمع‌بندیش کنیم و ببینیم کجا میشه حالا بهتر کار کرد، من بخوام پیشنهادی برم جلو، خب امارات همیشه جزو همه پیشنهادهای ما هست. به واسطه هاب بودنشه. خب اما حرف من بحث ری اکسپورت کردنشه. ری اکسپورت خوبی داره این انار به سمت اروپا. اگر شما یک شرکت داشته باشید توی امارات، حتی یک شرکت واسطه داشته باشید که بره اونجا کلا مدارک عوض بشه، همه چی درست بشه، شرایط منطقی باشه، کشوری مثل آلمان حالا سختگیرانه تر هست نسبت به اینجور مواد غذایی، ولی مثلا مثل عرضم به حضورتون فرانسه فوق العاده عالی میتونین بفروشین بهشون این محصول رو. حاشیه سود خیلی بالایی هم میتونن، اگه 70% حاشیه سود تو اونجا میشه 150%. فقط چون تحریمیم داستان داریم ها، یعنی یکم اتفاقه، وگرنه اگه مستقیم از ایران قرار بود بره به فرانسه این حاشیه سود میشه 300% و خیلی عدد منطقی بود برای کسی که میخواد توی این حوزه کار کنه و بیارش بالا. این نکته جمع‌بندی بودش که حالا بخوام در مورد بحث انار بگیم و بحث حالا این ری اکسپورت کردن، و توی هر محصولی هم همینه ها. توی اکثر محصولات ما اگه توان ری اکسپورت رو داشته باشیم از امارات، از عمان، از ترکیه، قطعا این اتفاق میفته. حالا مثلا تو قنچه گل محمدی و چیزای دیگه الان داره این اتفاق میفته. مثلا قنچه رو الان دارن میفرستن ترکیه، از ترکیه دارن میفرستن اروپا. یه نکته استانداردی که داره مثل پسته که بحث آفلاتوکسین توش خیلی
مشهوره و هر کی نمیتونه صادرش کنه، توی انار بحث سولفور مهم میشه و اگر کسی بتونه این پودر رو بدون سولفور تولید کنه به راحتی میتونه بازارهای اروپایی و مخصوصا ژاپن، روی ژاپن اگر بتونه کار بکنه واقعا سودآور و جذابه. ژاپن رو هر کی نمیتونه. پودر انار بده ماچا بگیره. ماچا ژاپنی اصلا. ماچا ژاپنی کپ بازار ژاپن. نه پاناسونیک بیاره. خب بریم محصول بعدی. محصول بعدی که میخوایم در موردش صحبت کنیم مساله ساختمانی سبک هست. مساله ساختمانی سبک وقتی حرف از ساختمان و ساختمانسازی و مساله ساختمانی حالا چه سبک چه سنگینش میشه، اولین چیزی که توی ذهن من میاد عراق میاد، بعدش افغانستان. بله. و اینها شاید بیشترین حجم آمار رو داشته باشن روی بحث این که ما داریم بهشون صادرات این محصولات رو انجام میدیم. حالا سنگیناش میشه بحث سیمان و بلوک‌های سنگین و اینها، سبکش هم میشه بلوک‌های ACC که در حال حاضر خیلی کاربردی هم هستن، استفاده زیادی ازشون میشه. AAC عذر میخوام، این CCش مونده تو ذهن. چند CC. آره چند CC. خب توی بحث عایق‌کاری ازشون استفاده میشه. اصلا یک محصول خیلی کاربردی چند وجهیه که در حال حاضر هم بازار خیلی خوبی مخصوصا توی عراق داره. آره. ولی خب ما باز به واسطه این که توی مستر کوچ ها معمولا میایم بهترین ها رو انتخاب میکنیم، یعنی میایم میگیم یه محصول بهتر در یک بازار بهتر چطوری باشه، کاری که انجام میدیم اینه که میگیم بله عراق هست، افغانستان هست، اما یه بازار بهتری هم هست، ازبکستان، آسیای میانه، ترکمنستان، قزاقستان، قرقیزستان. بخوام یه دیتا بدم، ما سالیانه تقریباً 15% رشد ساختمانسازی در قزاقستان داریم و کلیه مسائل ساختمانی هم داره واردات میشه توی اون کشور، تولیدشون خیلی کمه و به شدت وابسته هستن. به واسطه همین قیمت‌ها خیلی اونجا اختلاف داره. یه نکته خیلی عالی که برای ما داره که همین الان ما داریم کار صادرات سنگ و کاشی سرامیک رو به اونجا انجام میدیم به صورت گسترده. نکته خیلی خوبش چیه؟ این که ما مرز دریایی داریم با اون کشور و هزینه حملمون خیلی کمتر میشه به واسطه اینکه بخوایم ریلی این کار رو انجام بدیم یا حتی زمینی. یعنی این بازار هدف‌ها توی مصالح ساختمانی خصوصا تو سال 2026 واقعا قوقا میکنه. یکی از چالش‌های کلاً مصالح ساختمانی اینه که بازاریابیاش پروژه محوره. یعنی من اگر قرار باشه بازاریابی این محصول رو انجام بدم باید برم در قالب این که حالا با یه مدیر پروژه صحبت کنم و پروژه کار رو جمعش کنم. موضوع چیه؟ موضوع اینه که کار سخت‌تر میشه. شما پروژه کوچیک برات نمیصرفه که بخوای کار کنی. پروژه کلان و بزرگ هم معمولا همونطور که توی ایران این اتفاق هست، تو خارج از ایران هم هست، یکم بحث رانتیش پررنگ میشه که شما باید حواست به این موضوع باشه. یه بحث دیگه ای که هست تو بحث مسائل ساختمانی تفاوت استانداردیه. یعنی میری ازبکستان یه استاندارده، می امارات یک استاندارده. تفاوت انقدر زیاد هست که شما نمیتونی همزمان با چند تا کشور کار کنی. صرفا باید روی یک کشور متمرکز باشی، با همون کشور بری جلو و کار رو جمع کنی. مسئله رقابت محوره خیلی زیاد. آره. اگر بتونی قیمت رقابتی بدی و توی حجم کار بکنی میبینی بازی رو اونجا بردی. حالا قیمت رقابتی چجوری؟ اتفاقا ما بردیم این بازی رو. هزینه حملمون به نسبت پایین‌تره، چه عراق چه افغانستان. هیچ کشوری نزدیکشون نیست که بخواد این کارا رو انجام بده. قزاقستان رو که گفتم اصلا یه دنیای دیگه است. هزینه نیرو انسانی به نسبت پایین‌تره. حالا درسته ما یه سری اختلافات دلاری داره ما رو اذیت میکنه، ولی باز هم تو دلارش تقریبا یکی هستیم. هر کاری که بکنیم تو ریال داره اذیت میشه. آره. و با وجود تمام این اتفاقات مثل تغییر قیمت دلاری و تغییر مالیات و تمام وضعیت اقتصادی، ما هنوز هم میتونیم بازی رو ببریم. نکته مهمتر توی بحث بازاریابیش اینه که اگر بتونی یه نماینده اونجا داشته باشی باز خیلی بهتر میتونی کار رو انجام بدی تا اینکه خودت جداگونه بخوای پای هر پروژه‌ای بری و تک تک بخوای بازاریابی کنی. یه کسی که اونجا باشه، نماینده محلی، بتونه اعتماد جلب کنه، بتونه توی پروژه ها باشه یا حتی تجربه از قبل داشته باشه، سریعتر راه رو باز میکنه. یکی از چیز خنده‌داری که هست، میدونی الان رقیب ما تو افغانستان تو این محصول کیه؟ نه. چین. خب با اینکه دورتر هم هست
یعنی اونقدر نزدیکی نداره. درست حالا چیز سختی راه بیغوله اون بینشون هست که خیلی صعب العبور و اینا، ولی میخوام اینو بهت بگم که ما الان داریم با چین رقابت میکنیم. تفاوتمون چیه؟ همین بحثایی که گفتی و مهمترینش لوجستیک و قیمت تمام شده است. آره اون داره روی بحث تولید عمده کار میکنه. این هزینه لوجستیک رو حاضر شده بندر چابهار برای هندیا یا هر طوری که شده بیاد اینجا تا هزینه ها رو کمتر کنه تا یه جوری خودش رو به افغانستان برسونه. حمله زمینی که نشدنیه، اصلا نشدنیه این اتفاق، اصلا راهی نیست. دقیقاً مجبوره که دریایی از این سمت بیاره، ولی با وجود تمام این سختی ها شده رقیب ما. دقیقاً، یعنی قیمتش قیمت واقعا رقابتیه. اینجوری نیستش که بگیم خیلی از ایرانیا بالاتره، بعضی وقتا تو بعضی فصول سال پایینتر از ایران هم هست. ما توی مسائل ساختمانی خب الان یکی از بچهای مستر کوچمون، ما یکی از حالا بگم افتخار بگم سابقه هر چی که هست، ما توی 10 ماه رسوندیمش به 3 تا کشور دیگه برای صادرات. روسیه، گرجستان، قزاقستان. توی هر سه تاش هم خدا رو شکر موفقیم. هفته الان فکر می‌کنم 4 تا ماشین تا 5 تا ماشین داره به این کشورها صادر میشه. خیلی هم عالیه. توی روسیه داریم با کی رقابت می‌کنیم؟ با چینی و هندی. کیفیتمون کیفیت اروپا است، قیمتمون قیمت هند و چینه. بعد طرف نگاه میکنه اون پروژه داره، میگه درسته ما الان انبار داریم مسکو، شریک داریم مسکو، اونها دارن کار بازاریابی انجام میدن. بازاریابی فیزیکی اونجاست، بازاریابی آنلاین هم که از خود ایران داره انجام میشه، از یزد داره انجام میشه. اما نقطه برنده ما کجاست؟ کیفیت خوب، کیفیت اروپایی، نزدیک اروپا، اما قیمت چین و هند. تو تمام مناقصه ها ما داریم برنده میشیم. دقیقاً همینطوره. جمع کنیم بریم محصول بعدی، چون بخوایم بی نهایت روی مسائل ساختمانی میتونیم سیم و کابل و مسائل ساختمانی اینا تا جایی که دل، چون خودمون کار کردیم توی این حوزه زیاد. آره چسب و شیشه و مثلا چسب ما خودمون ازبکستان کار کردیم، شیشه که آره انقدر کار کردیم مسائل ساختمانی که تا صبح میتونیم بمونیم روی همین مسائل ساختمانی به هی ادامهش بدیم. ولی خب شیشه ساختمانی شیشه ساختمانی آره. بریم روی بحث بعدی و محصول سوم، صنایع دستی. صنایع دستی، من پرانتزشو باز کنم، لوکس نه معمولی. چون صنایع دستی معمولی ایران هنره ها، نمیگم هنر نیست، ولی ارزشی برای بازار بین الملل ایجاد نمیکنه. ولی وقتی حرف از فرش دستباف ایرانی میزنیم، این داره ارزش ایجاد میکنه. وقتی حرف از قلمزنی های حرفه‌ای اساتید ایرانی میکنیم، این داره ارزش افزوده ایجاد میکنه. اصلا خود قلمی که داره زده میشه، مدلی که داره کار میشه، ارزش افزوده است. آره بگی میتونم ادامهش بدم. آره چون سریع کارها میاد، بچه‌ها میان مصاحبه، میان تو دوره ها، جاهای مختلف مشاوره ها میان این سوالا رو میپرسن و من تک تک چون این سوالا بعضی وقتا میاد تو ذهنم، مجبورم که بعضیاشو حلاجی بکنم و بگم. یکی از بزرگترین مواردی که عزیزان دارن کار انجام میدن و به اشتباه مسیر رو میرن اینه که ما ظرف میناکاری داریم، قلم زنی داریم، انقدر هنرهای خوب داریم، بیایم همینا ها رو صادر کنیم، همین ظرف رو بریم صادر کنیم. دقیقاً میگم بابا این سنت ماست، این سنت ما قرار نیست اون اماراتی لذت ببره. سنت ما زمانی جذابه طرف به عنوان توریست اومده توی ایران دیده بله این ظرف، این بشقاب خیلی خوشگله، سوغاتی یا یادگاری داره برای خودش میخره و میبره. شما نمیتونی توی کشور خودت سنت خودت رو ببری. دقیقاً. یا چند تا اما و اگر داره، مثلا اینکه آقا توی ایران کسی ظرف چینی داره خیلی میخره اون سنتی چینی رو، نه. اما زمانی که داری چای چینی سرو میکنی و اصلا میخوای بری تو اون تم که من چای چینی میخوام مصرف کنم، میبینی از سنت چینی ها هم داری استفاده میکنی، از ظروف اون هم داری استفاده میکنی. حالا اینجا باید چه کاری کرد؟ ما میخوایم یه محصولی که مورد نیاز اماراتی ها باشه رو داخل اون ظروف بذاریم که طرف براش جذاب باشه که در کنار این ظرف اونو داره میگیره، یعنی نیازش رو کنار رسم و رسوم خودمون که به صورت لوکس هست باشه. مثلا ظروفی که داخلش میتونه آجیل باشه، خشکبار باشه، میوه خشک باشه، روش هم میناکاری باشه. آفرین. دقیقاً. نگاه کن داستان همینه. مثل اون بنده خدا تولید پوشاکی که اومده بود ازم مشاوره گرفته بود،
بنده خدا تولید پوشاک بود دیگه، اومد گفتش آقا من میخوام لباسامو صادر کنم کجا؟ عراق. خب من گفتم بابا عراقی‌ها لباسی که میپوشن معمولا اون دشداشه‌ای که تنشون میکنن، اگر قراره که روی عراق کار کنی باید بری توی اون فرهنگ و آداب و رسومشون، لباسی که خودشون استفاده میکنن رو تولید کنی و بعد صادر کنی. نمیتونی لباسی که با فرهنگ ایران سازگاری داره رو شما تولید کنی بفرستی عراق یا بفرستی افغانستان. قطعا شکست میخوری توی این موضوع. توی بحث صنایع دستی هم همینه، یعنی خیلی از وقتها ما باید بریم اینو مکمل کار کنیم. یه محصول ارزش آفرینی توش هست، اینم یه ارزش مازادیه، لوکس میکنه، یا که ما اسم لوکس رو اضافه کردیم بهش. خب اصلا ممکنه نمیدونم یه چیز کوچیک‌تر باشه، اصلا یه مثلا نمیدونم حالا یه چیز خاصه، دستمال طلاکوب شده فلانی باشه که زیرش پهن میشه، بعد این یه ظرف مسی باشه که بیناکاری شده و توش حالا یه سری آجیل و خشکبار درجه 1 هستش، کیف هدیه‌ای که روش پست شده توی اینستاگرام. البته آره اینو ما خودمون فرستادیم. حالا من برندش هم میگم، برند سلجوق داره این کار رو انجام میده. ما پول نگرفتیم، ما اسپانسرمونه نه چیزی، صرفا کار خوب که میبینیم آدم رو به وجد میاره و ناخودآگاه خودت میری سمت این که بخوای تبلیغش کنی. کار خوب اصلا مزیتش اینه. خب و میاد بسته‌بندی لوکس میده بهت. بسته‌بندی لوکس باعث میشه تو عدد دیگه نتونی بذاری رو محصولت. دقیقاً. تو وقتی بسته‌بندی لوکسه میتونی جنسی که طرف داره $100 میخره بگی $500. عدد رو ببریم بالا. یه باگ دیگه، باگ که نیست، میتونم بگم یه سری نکاتی که بعضی از عزیزان به واسطه اینکه تجربهشون یه مقدار پایین‌تره یعنی یه سری حرکات عجیب غریب میزنن. مثلا چی؟ گلوبال ویلیج امارات همه دنبال اینه که اون تو بفروشن چون اسم ایرانیه. بابا 5 ساعت اونجا باشید ببینید توی اون گلوبال ویلیج، اون پاویون ایرانی ها چند تا غیر ایرانی داره میاد که محصولتون رو بفروشین. اونجا جایی که داره سنت یک کشور معرفی میشه، اما قرار نیست فروش بالایی داشته باشین. بعد طرف میره اونجا میگه من دارم سنت میدم، اما بیام چیکار میخواست بکنه؟ میخواست کره بادام زمینی، دستگاه کره گیری رو ببره اونجا، بادام زمینی رو از اینجا ببره اونجا کره گیری کنه، بگه که نچراله. میگم بابا نباید این کارو بکنی، تو ارزشی که داری مغازات اجاره میکنی خیلی بالاتره. همون کره بادام زمینی که میگی انقدر خوبه، یا پسته میخوای کره پسته بگیری، اونو بذار توی یک شیشه لاکچری خوب، یه سمبل فقط داشته باش اونجا، یه سمبل سنتی روی اون بسته‌بندی داشته باش. هم سنتت رو گذاشتی، هم در کنار سنت تکنولوژی تو گذاشتی. طرف واسش مهم نیست که اون دستگاه اونجا هست، مهم اینه که یه محصول خوب گرفته باشه. دقیقا همینطوره. ما توی صنایع دستی متاسفانه گنجایش‌های زیاد صادراتی داریم و عدم آگاهی‌های زیاد صادراتی داریم، چه توی فرش دستباف، چه توی ظروف میناکاری و قلمکاری و هر چیزی که اطلاق میشه به بحث صنایع دستی. و این اشتباهات در نهایت ما رو میرسونه به این که توی حوزه صنایع دستی ضعیف‌تر عمل میکنیم به نسبت، یعنی مردم ترجیح میدن برن توی حوزه دیگه فعالیت کنن و توی این حوزه فعالیتی نداشته باشن. یه کار دیگه جذاب که میشه کرد این که شخصی سازی کنی. اون خیلی خاصه. آره، برای هر فرد، برای هر ارگان. فکر کن اینو تو میتونی هدیه دیپلماتیک بدی حتی دیگه. آره. اینقدر میتونه جذاب باشه و باید ببینی برای چه سازمانی، چه فردی مناسبه، بتونی یه طرح خاص بزنی، چون باید تعدادت رو محدود کنی. کسی که میخواد لوکس کار کنه، البته اینو من بگم این کارو بخواید انجام بدین، چون بحث بازاریابیش رو اگه بخوایم نگاه کنیم مستلزم هزینه است. یعنی شما مثلا باید حداقل 5-6 تا رو خود اتومات بزنی، شخصی سازی شده، بری تحویل اون طرف بدی، اون ویدیوهاش رو بسازی، اصلا مدلش ویروسی وایرالیه. دقیقاً. یعنی طرف یکی دیگه میبینه بعد اون میاد میگه خب حالا برا منم بساز. مثلا شما به تو امارات 10 تا اول از جیب میدی، از نفر 11 هم سودت شروع میشه. آره، این اتفاق رو داره. این نکته احساسیه یه جورایی. فول نگاه کن، داری ارزشی اضافه میکنی و ارزش داری به اون شخص میفروشی. شما عملا مس نمیفروشی، قلم زنی نمیفروشی، فرش نمیفروشی، ارزش داری میفروشی و ارزش اول باید دیده بشه بعد خریده بشه. این اتفاق هست. بریم محصول بعدی. محصول بعدی که میخوایم با هم دیگه صحبت کنیم چرم‌های گیاهی هستن. ما چرم حیوانی داریم که مشهور و معروف و همه میشناسن، چرم گیاهی داریم. چرم گیاهی مزیتی که میتونه به ما بده این طبیعی بودنش هستش.
حتی توی حیوانی هم همین اتفاق هست. وقتی حرف از طبیعی بودن دارم میزنم به منزله اینه که این چرم چون گیاهی هستش انگار اون حس طبیعت دوستی خیلی باحال رو بهت میده. نمیدونم تا حالا لمس کردی چرمش رو یا نه، خیلی چرمای باحالی هستن. خب یه حس باحالی رو بهت منتقل میکنه و دوستدار محیط زیست هم هستش. یه خوبی که داره از ضایعات درست میشه، از ضایعات گیاهان، ضایعات میوه ها، تفاله سیب، خب یا برگ آناناس، چیزهایی که شاید خیلی به درد نخوره، همه اینها میریزه بیرون دیگه. یا بخوام بگم از قارچ، از کاکتوس، از ضایعات انگور، از محصولاتی که دیگه خیلی به درد نمیخوره داریم چرم درست میکنیم و این چرم یه حس لاکچری خیلی عالی تر میده. مثلا لوکس چرم گیاهی، چرم گیاهی معمولی نیست، چرم گیاهی جزء دسته چرم های لوکس محسوب میشه، فراتر از چرم حیوانیه، یه سری خاصیت های بهتری داره. بعضی از عزیزان خب اصلا خوششون نمیاد، میگن یه حیوانی بوده کشته شده این اتفاق افتاده، ولی توی گیاه دیگه این چیزا نیستش و این میتونه هم به واسطه جدید بودنش قیمت رو ببره بالاتر، حاشیه سود رو ببره بالاتر و هم بازار نیشتر و جذابتری داشته باشه. یه باگی این چرما داره حساسیتشونه، یعنی اینا نسبت به نور و رطوبت حساسن. شما این چرم رو نمیتونی برای کشورهایی که رطوبت دارن یا آفتاب خیلی سنگینی توشون هست استفاده کنی، چون خراب میشه به واسطه اون گیاهی بودنش و اتفاقاتی که داره. یه موضوع دیگه هست من تو ایران زیاد ندیدم حقیقتا، شاید یک یا دو مجموعه هستن اونم به صورت محدود دارن روی این حوزه فعالیت انجام میدن، اونم تو بازار داخل، چون برند لوکس عملا کار لوکس داره انجام میشه و کار معمولی نیست. خب ما کاری که انجام میدیم باز یه مقدار تفاوت داره. ما برای یکی از عزیزانمون که توی مستر کوچ هامون هستش و کجا زندگی میکنه، کانادا داره زندگی میکنه، این محصول رو از چین خریدیم و داریم توی بازارهای آمریکا میفروشیمش، آمریکای شمالی، چون این محصول خواهان خیلی زیادی توی بازار آمریکا و اروپا داره. انقدری هم بازارش جذابه که داره فروش میشه، حتی دیگه توی آمازون و سایت های فروش داخلی خود آمریکا هم گذاشته، خیلی جذاب بوده واسش. میدونین نکتهش چیه؟ نکته این محصولات معمولا اینه که چون بحث بازیافت رو داره و برگشت به چرخه رو داره، توی ایران هنوز اونقدر جا نیفتاده این موضوع، ولی تو خارج از ایران اصلا کمپین های زیادی وجود داره برای حمایت از این سبک محصولات و میبینی یه استوری، یه فراخوان، همه رفتن کلا سمت این و دارن خرید، یعنی رو ترند داری سوار میشه. مارکتینگش بلاگر مارکتینگ، یک جورایی فول بلاگر مارکتینگ، یه چیز عجیب و غریبی. یعنی یه فردی که واقعا بخوایم بگیم هم وژیتریانه هم از لحاظ پوششی دنبال گیاهیه، اون اگر تبلیغ اونا که برگ بندن رو میگی آره، و اینفلوئنسر باشه همزمان کامل میتونه این محصول رو تبلیغ بکنه، اسپانسر خیلی عالی میشه، چون داری یک محدوده خاصی از مخاطبین رو درگیر میکنی و اون هم این محصول همیشه نیازشه. هر 6 ماه یک بار داره این محصول رو خرید میکنه، پوشاک میخواد دیگه، کیف میخواد، کفش میخواد، لباس میخواد، همیشه مورد نیازش هست. در نهایت اگه بخوایم جمع‌بندی کنیم، محصول جزء دسته محصولات لوکس جدیده، خواهان زیادی داره، توی سمت کشورهای حاشیه خلیج فارس الان داره ترندتر میشه، مشهورتر میشه و آدم‌ها بیشتر به سمتش میرن. اگر بخوایم کار کنیم لوکس باید کار کنیم و لوکس کار کردن ما رو، اولین چیزی که تو ذهن من تو خاورمیانه لوکس، کلمه لوکس میاره اماراته. یعنی باید تو امارات یه پایگاه قوی داشته باشید، اینجوری نیستش که بشه ساده روی این محصول کار کرد. محصول حرفه‌ایه و این حرفه‌ای بودنش حاشیه سود رو میبره روی سقف میچسبونه. محصول بعدی هم مثل همین محصول باید به سمت لوکس بودن باشیم. اصلا کلا باید ما ایرانی ها یاد بگیریم لوکس بودن رو. ببینیم ما سنت خیلی خوبی داریم، فرهنگ خیلی خوبی داریم و محصولات خیلی خوبی داریم تولید میکنیم. مشکلمون چیه؟ مشکلمون اینه که چون خودمون داریم با این فرهنگمون زندگی میکنیم و نمیریم بالاتر، فکر میکنیم بقیه دنیا هم توی همین حالت موندن.
در صورتی که اونها این محصولات رو استفاده نمیکنن خیلیاشو، اما اگر ببینن این محصول داره بهشون حس لاکچری بودن میده، یه چیز جذابی هست که تا حالا ندیدن، حتما استفاده میکنن. از همشون ساده تر بخوایم بگیم گوشی آیفون. دلیل اینکه گوشی آیفون بیشترین فروش رو در بین گوشی ها داره همینه. اون صفحه طویل و طولانی که میبینی، اولین چیز حس لاکچری بودن رو داره میاره. دقیقاً. بعدش بقیه موارد، بعدش کاربردشه، کاراییشه، تمام اینها میره کنار. اما این حس لاکچری رو ما متاسفانه فرهنگمون این شده که سنتی خودمون رو نشون بدیم به بقیه، در صورتی که باید لوکس بودن خودمون رو نشون بدیم، اما در کنارش یک کوچولو بگیم آقا بله از دل این سنت داریم این لوکس بودن رو نشون میدیم. یه موضوع من در مورد لوکس بودن و اصلا پروسه لوکس بگم. خب به واسطه که خب همه ما داریم روی مارکتینگ کار میکنیم حرفه‌ای، توی ایران مارکتینگ به سمت اکونومی و اقتصادی داره میره به واسطه کم بودن ارزش ریال. خب و یه کار لوکس که بخواد جمع بشه شاید هزینه تمام شدهش خیلی بالا در بیاد، چون طراحی داره، خیلی اتفاقات دیگه داره و همه این داستانا باعث میشه لوکس گرون بشه. خب لوکس گرون مناسب ایرانی نیست. خب فعلا یعنی ما در آینده قطعا مناسب قشر خاص ایرانی، قشر خیلی خاص ایرانی میتونن اون هزینه رو پرداخت کنن. مثلا شما نمیری برای یه انجیر 15 میلیون تومان برای 1 کیلوش پول بدین. یه قشر خیلی خاصی میرن اون 15 میلیون. ما این انجیر خودمون داریم تولید میکنیم و داریم صادرش میکنیم به کشورهای مختلف. بگم بگو بهشون. آره جزو محصولات صادراتی خودمون هستش که داریم این کار رو انجام میدیم، ولی اصلا روی بازار ایران تمرکزی نداریم. یعنی حتی تو بازار ایران دنبال نیستیم بفروشیمش، استانداردامون همش بین‌المللیه، داریم کار میکنیم و اینو میفرستیمش و خب کیلویی 15 میلیون تومان برای اماراتی پولی نیست. راحت این پولو بهمون میده، برای اون که تو قطر و کویت پولی نیست. ما الان این محصول رو حالا آخرین آپدیتی که شاید شما هم نداشته باشی، ما قراره به هنگ کنگ بفرستیمش. خب محصولی که انقدر داره پیش رو میره جلو، عددم پایین نیستش. یعنی باز هم در مجموع اگر حساب کنیم عدد بالاه، ولی چون ارزش افزوده اضافه شده، ارزش افزوده خیلی بالایی بهش اضافه شده، از مدل بسته‌بندی، طراحی، روانشناسی رنگ، همه اینها رو نشستیم ما تو تیم مارکتینگ با تیم‌های دیگه‌مون همه با هم نشستیم، اینا رو طراحی کردیم، داریم 1-2 سال رو محصول زمان میذاریم و الان تونستیم تو بازارهای مختلفی لانچش کنیم و ببریمش جلو، ولی تو بازار ایران جواب نمیده. آره محصولات دیگه هم همینجوریه. خرمایی که الان هر 300 گرمش 400 درهم داره فروش میشه، توی بازارهای لوکسی مثل دبی مال داره فروش میشه. این خرما خب خیلی پشتش تحقیقات بوده. یا سبزی خشک، سیفی خشک، این محصولاتی که الان هول و هوش 2000 روبل هر 1 کیلوش. خب فروش ما به B2C، یعنی فروشمون به مشتری نهاییمون داره این عدد پیش میاد. پس اومدیم روی تک تک اخلاقیات مشتری. سیفی خشک چیه؟ فلفل خشک، گوجه خشک، پیاز خشک، پیازچه و یه مقداری سیر. البته به این گرانول املت هم آمیانش میگن، خیلی ساده، خیلی خودمونی طورش میشه. این که حالا چطوری ترکیب شده، چه طعمی داره میده، چه بسته‌بندی داره میده، چه رنگی داره، کجاها میفروشی، انقدری ایناها دیگه تاثیرگذاره. و تو ایران هم نمیتونیم به این راحتی اصلا نیست واقعا نیست. و ما هم تو ایران حاضر نیستیم حتی کار کنیم. ایرانی هم این که هزینه هاشه، دو این که متاسفانه خیلی از ما تولید کننده ها برامون فرق نمیکنه که سری دومی که داریم تولید میکنیم با اون اولیه یکی باشه یا نه. انقدری دست میزنه توی مثل اون باغداره که کیفیت بالا پایین باشه. و ما باید مطمئن بشیم که این رو توی پروسه های مختلف داره یک شکل تولید میکنه، توی یک سایز تولید میکنه، بعد اونجا قابلیت صادراتی درست پیدا میکنه. دقیقاً. محصول بعدی چی بود؟ محصول بعدی تو همین حوزه لوکس بازی بود. یه محصولی بود باز هم از دل سنت، از دل کشاورزی، تمام باغدارامون میتونن کار کنن. همین انار، سیب، پرتقال، موز، کیوی، هلو. حالا اصلا موز که پیشنهاد نمیشه اونقدر. حالا تمام اینها رو خشک میکنیم، میوه خشک،
تا الان شد چی؟ محصول میوه خشک، محصولی که خودش به صورت پایه‌ای جذابه برای صادرات. اگر که استاندارد رطوبت درست باشه، من در موردش توضیح دادم. آره. نرین باز یک دستگاهی بخرین که دارم خوش میکنم بفرستم بره، اینا استاندارد نیست. آره تا اینجا میشه محصول معمولی. این محصول برای ترکیه خوبه، ارمنستان خوبه، عادی شما داریم به من یه موضوع آذربایجان هم بگم، اگر کسی تونست لوکس کار کنه روی این محصولات، ما خودمون خرید تضمینی ازش داریم، میخریم ازش تضمینی. لوکس دوستان، وقتی لوکس میگیم از بسته‌بندی و همه چیز باید دقت بشه توش، در کنارش که تمام استانداردها باید رعایت بشه. الان بعد زیر مثلا این ویدیو فریزرای باید باشه، بعد الان میان زیر ویدیوی کامنت میذارن که چقدر میخرین، چه جوری میخرین. دوستان اینها رو باید با تیم پشتیبانیمون صحبت کنین. سامپل باید بفرستن بچه‌ها. کسی که این کاره باشه باید سامپل کامل برامون میفرسته، آنالیزش میکنیم، اگر اوکی بود، اگر شرایط منطقی بود، قرارداد بلند مدت باش می‌بندیم. حالا یک ایده‌ای بدیم که خیلی خفن بشه از این حالت نرمال، از تمام این میوه خشک و فریز درای هم بیاد بیرون، یکم بره بالاتر، یکم که نه خیلی بره بالاتر. اینه که داخل میوه خشک روکش طلای خوراکی استفاده کنی. دقیقاً. ببین چه حس قشنگی داره. الان معمولی‌ها دارن چیکار میکنن؟ معمولی ترا همین میوه خشک رو میان روکش شکلات میذارن، بعضیاشون بسته‌بندی میکنن، بعضیا بسته‌بندی هم نمیکنن، یعنی بسته‌بندی تک نفره منظورمه. اما وقتی که روکش طلا داری میذاری، اونم خوراکی هست، چند برابر، یعنی یه میوه‌ای رو داری با طلا میخوری، حس لاکچری بودن بهت میده. عدد عجیب غریب. اتفاقا روکش طلای اونقدر گرون هم نیست. یه ورق اندازه 2 تا ورق آچار، یه ورق آسه کلا $2، چیزی عددی نیستش. نداره. اما اینو تو میتونی روی کلی میوه، روی شاید 3 کیلو میوه خشک بتونی بذاری و یک عدد نجومی بفروشی، به قیمت طلا بفروشی. دقیقاً همینه دیگه. طرف میبینی مثلا از این اساتید عزیزمون تو نشسته، میگه من الان تو برج خلیفه نشستم، فلان جای برج توی امارات نشستم، دارم قهوه با روکش طلا میخورم. آره عزیزم، اون طلا نیست که داری میخوری، اون یه سمبولیکه، اون قهوه کوچولو، یک کوچولو، یه گوگولو داره توش طلا. آره مجموعاً اونجا جایی که اصلی لاکچری که داری گرون پول میدی، وگرنه گرونی به خاطر اون نیستش. حتی کافی شاپ های داخل ایران هم خیلی هاشون این کار رو دارن میکنن، سرو میکنن. آقا هزینه معمولی یه قهوه بوده 200,000 تومان، اینا میدن 800,000 تومان به واسطه همون سروی که دارن میکنن دیگه. اینا ادایی بودن ترند شده، الان هم میگن ادای بازی و اینا. این ادای بودن حقیقتا. هر چقدر بهتر بتونی این رو، الان توی ترند جهانی هم هست، صرفا این نیستش که بگم فقط توی ایران اتفاق داره میفته. ما شرایط رو که داریم نگاه میکنیم تو اوضاع بازاریابیمون، داریم میبینیم که آقا این تم ادایی بودنه الان خیلی کشورهای ما وجود داره. کشورهای حاشیه خلیج فارس و کشوری مثل ایران خیلی بیشتره. من قبول ندارم که میگن کشورهای جهان سوم فقط دنبال خریدن اینطور چیزا. نه اون که قطعا نیست. جهان اولیا خیلی بیشتر دنبالشن. آره دنبال این مثلا اون عروسک لببو بود، چی بود؟ لببو. آره چی بود خدایش، من درش نمی آوردم. آره این حجم فروشش واقعا توی دنیا خیلی بیشتره. اما یه سری میان دیتا میدن آره این تو ایران چقدر فروش شده، ببین ایرانی‌ها فقط به فکر خرید الکیان. نه بابا جان، اونور خیلی چند برابر بیشتر داره فروش میشه. این محصولی که گفتیم فروش اصلیش اتفاقا میشه هتل‌های 5 ستاره، هتل‌های لوکس، کافی شاپ‌های لوکس. اگر یه فروشگاهی داری که کلاً لوکسه، میتونی حتی به عنوان ولکام اینو بدی. دقیقاً. خب که این خدمات لوکس محسوب میشه کلاً. آفرین. آره خیلی هستن دیگه، میبینید توی اون مغازه داره خوشبار لوکس فروش میشه، حالا آجیل هر چیز دیگه ای. ولکامت یه میوه خشک روکش طلاست، هزینه تمام شدهش خیلی کمه، اما اون عددی که اون توی ذهنشه خیلی بالاست. خیلی بالاست. آره. تو هتل‌های ایران هم میتونن اینا، هتل‌های 5 ستاره واقعی مثل اسپیناس و جاهای دیگه، اینها هم قطعاً میتونن اینجوری باشن که بخوان خدمات بهتر و لوکس‌تری رو ارائه بدن، قطعاً میتونن این کار رو انجام بدن و داشته باشن. یه عددی هم یه دیتا هم بگیم که رشد میوه خشک چقدره، چون از همون اول گفتیم میوه خشک و هر کدوم از مشتقاتش خیلی جذابه. ما سالیانه تقریبا 18% رشد بازار میوه خشک داریم، به واسطه اینکه خب
اصلا این خشکسالی که وجود داره تو خیلی از کشورها به وجود اومده، میوه خشک بیشتر واسهشون جذاب شده و اصلا تغییر رفتار مشتری پدید اومده. طرف میگه من این میوه خشک رو یک مش میگیرم، همونقدر به من انرژی میده، اما درگیر این نیستم که همین الان حتما باید کنارم باشه، توی جیبم بریزم بعداً هم بخورم، اوکیه. بحث سلامت محوری که توی جهان راه افتاده، حول محور اون هر کی به چرخ سود کرده. میوه خشک هم حول محور همونه که انقدر داره نجوم، مثلا ماچا چرا داره میره بالا؟ حول محور همون سلامت محوری داره حرکت میکنه و چرخه هایی که حول این محور باشند راحت میتونن بیان بالا و خودشون رو بکشن بالا. اینم از این. بریم بعدی. بفرمایید. بعدی در مورد خرما میخوایم صحبت کنیم. آره. ایران یکی از بزرگترین تولید کننده‌های انواع خرماست و متاسفانه یکی از بدترین مدل‌های صادرات رو ما داریم، چون زیاده تو دست و پاس میدن بره. اصلا دیگه براشون فرقی نمیکنه که ارزش افزوده بیشتری بخوان ایجاد کنن، صرفا بریز بده بره پول در بیاد. متاسفانه و بیشترش هم دلال داره میخوره ها. یعنی نیست که بگیم باغدار بنده خدا داره میخوره، اون که نخل داره سود زیادی میکنه، بیشترش اون دلالی که فهمیده بازارهای خارجی چه اتفاقی داره میفته داره میبره میخوره سود میکنه. که اون دلاله هم خیلیاشون ایرانی نیستن. دقیقاً. اون تاجر هندیه میاد اینجا از سر زمین میخره خرما رو، میبره هند، بسته بندی میکنه، خوشگلش میکنه، ارزش افزوده میده، برش میگردونه بازار امارات و بازار حاشیه خلیج فارس، با قیمت‌های سرسام‌آور داره میفروشه. همون اتفاقی که اسپانیا برای زعفران ما رقم میزنه، آمریکا برای پسته ما رقم میزنه. دقیقاً. آره. یعنی محصولات کاربردی و اساسی ما عملاً یه سری دیگه دارن سودشون میکنن. دقیقاً. بنگلادشی، هندی، خیلی کشورهای دیگه هستن که دارن میان خرید میکنن، میرن تغییر ایجاد میکنن، بهترش میکنن، بهبودش میدن، صادرش میکنن. با چند برابر قیمت میفروشن و بعدش من ایرانی، منی که کشور خودمه، خاک خودمه، آب خودمه، همه این محصولات خودمون هست، نمیگن این با ارزش برای ما، میگن خرمای فلان چیز فلان مارک خوبه، اینم توی مثلا کمپانی هندی داره میزنه. ببینید محصول انقدر خوبه که ما پیشنهادی که دادیم برای بچه‌هایی که توی مستر کوچ هستن، ایشون اصفهانیه و یکی از وارد کننده های بزرگ موبایل در اصفهان، اسم شرکتشو که نباید بگم ولی سومی یا دومی هستن. و با وجود این قضیه، چون میخواست بیزینسش رو استارت بزنه، ما رو آوردیم سمت همین خرماها، منتها لوکس، روکش شکلات، داخلش آجیل باشه، بسته‌بندی خیلی لاکچری باشه، توی یک محیط لاکچری داریم میفروشیمش و عددهایی که گفتم حاشیه سودهای واقعی و جذاب، سمپل های خیلی خوبی ارسال شده، فروش های خیلی خوبی. خرمای مجول دیگه معمولا اونا خرمای لوکس و درشت و اینا میشه خرمای مجول که داره صادر میشه. آره. ولی اگر بخوام از لوکس بودن بیایم پایین، یه چند لول پایین تر بیایم، زاهدی، مضافتی، پیارم خیلی خرمای خوبیه و خیلی خرمای لوکسی هست. همه ایناها رو ما میتونیم صادرات کامل داشته باشیم و موضوع مهم توی خرما و بحث خرما اینه که از همه چیش میشه استفاده کرد. شما از هسته خرما میتونی استفاده کنی، قهوه هسته خرما میتونی درست کنی، یه محصول کاملا خوب عالی. شما میتونی له شدهش رو ترکیب کنی، دوباره این رو صادرات انجام بدی. خود خرما رو میتونی صادر کنی. هر جوری حساب کنی خرما سوده. خرما مثل شترمرغ تقریبا. شکر خرما، قهوه، همه چی انقدر تنوع محصول داره این لعنتی خرما که هر چقدر بخوایم در موردش صحبت کنیم کمه. میوه خرما بذاریم همینجوری بگیم که آره. به خود درختش هنوز نرسیم، یعنی از خود درختش هم شما میتونی محصول در بیاری، اما خرما انقدری ارزش افزوده میشه بهش داد، انقدر تولیدات لواشک خرما، ولی خب اکثرا تو چه فازی ان؟ میخوان تو خرما رو بازش کنن، نهایتاً توش یه مغزی بذارن، ببندن، خدافظی پودر نارگیل هم روش بریزن. میدونی که پروسش چقدر سخته همین؟ آره. به واسطه اینکه هر کسی از هر جایی که دلش بخواد اون خرما رو قاچ میزنه و همون هم خراب در میاد.
و ما زمانی که داشتیم بسته‌بندیشو درست می‌کردیم نزدیک 1 ماه فقط طول کشید چطوری این بسته‌بندی انقدر سفت و محکم باشه. از ایران داره میره امارات چپه میشه، تکون میخوره. آره، بعد خود خرما شیره داره، روغن داره، اون آجیل تکون میخوره، خراب میشه، به هم میریزه. چطوری اینو یه جوری بسته‌بندی کنیم که تا اونجا صحیح و سالم برسه؟ که از بزرگترین مشکلات دغدغه‌هامون بود واقعا و بالاخره تونستیم. آره، خب ظاهر قضیه اینه که آره یه دونه حالا آجیل بذاری اوکی، اما می‌بینین که تو واقعیت این هم خیلی سخته. دقیقاً همینطوره. اصلا ما الان توی فرآیند مستر کوچا با هر کی داریم صحبت میکنیم، خیلی روز اول که میان مستر کوچ میشینن پیشمون اینجوریان: چقدر آسون حرف میزنید، چقدر حرف زدنتون آسونه، چقدر این کار آسونه. بعد میگیم حالا صبر کنید کم بریم جلوتر، هنوز اول راهه. جلسه 3 و 4 که میرسه یکم داره سخت میشه دیگه، کم کم دیگه. به جلسه 10-12 که میرسن اینجوریان که میشه کمتر بهمون کار بگین، کارا رو کمتر انجام بدیم. شاید محصولم یه محصول ساده باشه ولی انقدر جزئیات و دیتیل داره، انقدر نکات مهم و خاص داره. هر کدوم اینا از بسته‌بندی فرستادم اونجا خراب شد، نمیدونم بسته‌بندیم کج شد، این چرا اینجوری برش خورده، اون پسته‌ای که گذاشتم اینجوریه، له شدهش این مدلی شده، اونش اونجوری شده. انقدر پرچالش میتونه باشه مسیر و باید تمام اینها رو دونه بدونه حل کنیم بریم جلو که بعد آخرش که دیگه دارن صادر میکنن میگن آخرش بالاخره صادر شد. خب ما مثلا احمد خدایاری از مستر کوچام هست، ما داریم شلنگ فشار قوی آب صادر میکنیم. خب محصولیه که هر کی تو نگاه اول ببینه میگه چه کار دارین شما میکنین، معلوم هست این هم شد محصول صادراتی. ولی جالبش اینو داره صادر میشه و گشتیم پیدا کردیم تونستیم برسیم به اینکه صادرات خوبی داره و صادرش کردیم. خوبیشون میدونی چیه توی نتیجه؟ اینکه اعتماد میکنن و اگر دارن یه جایی رو سختی میبینن یا حتی یه جایی رو میگیم بابا اینجا رو فعلا ول کن، هولد نگهش دار، ما اینجا رو بریم درست بکنیم، بعد میرسیم به اینجا، توی این فضای اعتمادی وای میستن، کارشون انجام میشه و فیدبکی که آخر بهمون میدن میگن با استفاده از آن مسیری که شما به ما گفتی یا آن رودمپی که شما به ما گفتی کار انجام شد. درسته بازاریابی سختی داره، تامینش سخته، هر اتفاقی که هستش انقدر اعتماد میشه و مسیر براشون یه طوری روشن میشه که میتونن قدم به قدم و آهسته آهسته برن. میبینی که آخرش که براشون انجام شد این کار سختی که ما انقدر درگیرش بودیم، درگیر ندونستن ها بودیم، چطوری دیدیم آروم آروم انجام شد، الان بلدیم. محصول یکمون که هیچی، محصول 2 و 3 رو داریم الان صادر میکنیم یا کشور 2 و 3 داریم میفرستیم. خیلی اتفاقات خوشگله. آره میدونید داستان اینه که به نظر من صادرات آسون نیست و هر کسی میگه صادرات آسونه دروغ داره میگه. آره هر کاری، نه فقط صادرات، شما یه کارمند معمولی هم که باشی، کارمند یه اداره هم که باشی، اینکه هر روز هفته 6:30 صبح 7 صبح باید پاشی بری سر کار کنی برگردی، همین که داری از اون خواب لذت بخشت میزنی، اون هم کار آسونی نیست. همینجوریه دیگه. من 15 سال کارم اینه، چه صادرات چه واردات، 16 تا کشور صادرات، 25-6 کشور تجربه واردات. واقعا یه تجربه خیلی خوبیه، اما هر کیس با هر کیس دقیقا میتونی بگی که خیلی متفاوته. تفاوت این که امروز قانون عوض شد، فردا یک مبدأی اتفاق افتاد، الان کریسمس چی کار بکنیم، موقع دیگه یه اتفاق دیگه، یه تعطیلات تابستونی چی کار کنیم، تامین کننده عوض شد، دلار بالا پایین شد، انقدر اتفاق هست. شاید کلیت یکی باشه اما تو جزئیات انقدر فرق میکنه. همین جذاب میشه که کارت متنوع، قرار نیست یک کاری رو تکراری انجام بدیم. دقیقاً. بریم محصول بعدی دیگه، ادامهش ندیم. ما بشینیم رو منبع رو ول نمی‌کنیم. آره. بریم محصول بعدی گوگرد پودریه. گوگرد پودری بیشتر توی بحث کشاورزی کاربرد داره، توی بحث این که ما بخوایم بریم سراغ کارهایی که کود درست کنیم، ارزش افزوده داشته باشیم. اگر بخوایم به صادراتش فکر کنیم، عملاً میشه کودهای کشاورزی، صادرات کودهای کشاورزی. و خب ما یه موضوعی که داریم در حال حاضر داخل ایران، ما چالش داریم روی این موضوع و تحت نظارت جهاد کشاورزی داره این کارها اکثرا اتفاق میفته، حالا داره داده میشه.
اگر قرار صادراتی توی این حوزه انجام بشه، مجوزهای بسیار مهمی داره که باید اخذ بشه و اجازه صادراتش هم یکم خاص‌تر از بقیه محصولاتی بود که تا الان گفتیم. یعنی توی شرایط خاص‌تری میشه این صادرات رو انجام داد به واسطه همین اتفاقی که گفتم، اما امکان پذیر و حاشیه سود خوبی داره به شرطی که قیمت معقولانه ای صادرش کنه. دلیلش اینه که ما مواد اولیه خیلی ارزونی به نفت و پتروشیمی وصلیم. این محصول خیلی ارزون قیمت در میاد برامون و میتونیم رقابت بکنیم، اما حجم تجارتش $1,000,000 از ایران همین الان، با وجود اینکه میگیم کمه، سخته، عددش عدد خوبیه. یه نکته خیلی مهمی که داره، باز دوباره تضمین مدل تولیده. یعنی اگر داری میگی خلوص من 99.5، اگر میگی مش من با این قطره تا آخر همین رو تولید کنی، هر دفعه میبینی آقا دستگاه من یه اتفاق افتاد مشش تغییر کرد، خب اون محصول صادراتی شما نیست، اون رو میخوای هر کاری دیگهش بکنی بکن، ولی این محصولی که قول دادی باید دقیقاً همونی باشه که تضمین دادی، توی پرفورمات نوشتی یا هر جوری دیگه‌ای که اومدی بهش توضیح دادی همون مش رو بده. اصلا اگر نتونی کیفیت رو تضمین کنی و تأمین مداوم رو تضمین کنی، مشتری تو صادرات هیچ جایی نداری. مشتری میاد با ما قرارداد می‌بنده سالیانه، چند ساله، 5 ساله قرارداد بلند مدت با خسارت سنگین با ما دارن می‌بندن. حتی روی همین انجیری که داریم صادر می‌کنیم. خب و داستان چیه؟ داستان اینه که به واسطه اینکه تضمین تأمینی میدیم. آره، تضمین تأمین با کیفیت یکسان توی هر بار داریم میدیم ما الان. این خیلی حرف گنده‌ای تو ایران زدن، شاید تو کشورهای دیگه اونقدر گنده نباشه، ولی فرض کن 1 سال اون باغی که ما تضمینی خرید کردیم از کشاورز، اون مدلی که ما گفتیم کشت نکنه، خب چه بلایی سر ما میاد؟ تموم، یه مشتری رو از دست دادیم، منهای که کلی خسارت هم بهمون وارد شده. پس عملا اینجا برای ما مشکلات چند برابر هستش، اما با تمام این مشکلات برامون ارزشمنده و این کار رو داریم انجام میدیم. درست. بریم همین محصول، این محصول بازاریابیش بی تو بیه، بیشتر هم شرکت‌های تولید کود دیگه اینو میخوان. آره کلا بی تو بی کار میشه. آره، یعنی حتی توی وبسایت‌هایی مثل علی بابا، مثل ولزا، حالا هر کسی بنا به آن چیزی که میتونه ثبت نام بکنه بتونه اونجا خودش رو پرزنت بکنه، مشتری دست به نختری میتونه پیدا بکنه. دقیقاً تو حوزه بی تو بی کلا کار کردن، مشتری‌ها حرفه‌ای‌ترن، دست به نخترن و راحت‌تر میتونی باشون قرارداد ببندی. این یک مزیتیه که بی تو بی داره. بی تو سی هم حالا مزیت‌های خاص خودشو داره، ولی من عملاً بی تو بی کار کردن رو بیشتر پسند بی تو بی جذاب‌تره، با مشتریای کمتر، حاشیه سود بیشتری رو کار می‌کنی، جنسات معمولاً خاص‌تره. آره دقیقاً همینطور. بریم محصول آخر. محصول آخر محصولیه که توی پیج ماها خیلی سر صدا کرده و محصول فوق‌العاده‌ای که بهش کم لطفی زیاد شده. بله. راحت میشه صادراتش رو انجام داد. محصول فوق‌العاده کاربردیه و ایران جزو بزرگترین تولید کننده هاش فعلا هست تا برادر دوست همسایه افغانستان نپیونده به بازی که داره میپیونده و داره گوی سبقت رو میگیره. بحث گل محمدی و غنچه گل محمدی است. خواهید توضیح بدید؟ آره، من چون یکی از بچه‌ها داره این کار رو انجام میده، ایشون رشت داره زندگی میکنه، اما انقدری این محصول سودآور و جذاب بوده که حاضر شده از کاشان تأمین کنه و به کشور امارات بفرسته. حالا خود قنچه هم نیستش، خود گلبرگشه. هر گلبرگ سایز خوب پیدا کرده و میتونه اونو بفروشه. ببین گلبرگ کیفیت بالای سایز بزرگ 50 گرمش هول و هوش فکر میکنم 200 خورده درهم بود، عددش دقیقا تو ذهنم نیست. یه حاشیه سود اصلا عجیب غریبیه. یعنی ما عددهایی که داشتیم صحبت میکردیم، حاشیه سود این رو 800%، 900% در میومد. این بهترین حالتشه. خود قنچه‌ای که توی یک سایز باشه خیلی حاشیه سود خوبی داره. پودر قنچه‌اش، حتی پودر گل محمدی بخوام بگم، اون هم حاشیه سود داره. هر چقدر که حالا دیگه کیفیت‌ها بیاد پایین‌تر، حاشیه سود و عدد و رقم‌ها میاد پایین‌تر. اما به هر سمتش بریم، به واسطه اینکه میشه توی کارخونه رنگ کار کرد، توی آشپزخونه میتونه کار بکنه، توی رستوران،
هر جایی که بگی با این توی قنادی کاربرد داره، هر چقدر با کیفیت تر باشه لوکس در میشه، قیمت تمام شده که خیلی فرقی نمیکنه ولی حاشیه سودش میره بالاتر. دقیقاً یکی از کارهایی که حالا من با یکی از مسترکوچ‌های گذاشتم داشتم میکردم و الان خودش درگیر این موضوع هست، همین قنچه گل محمدی و گل محمدی و اینها بود، اما با یک تفاوت. ما ایشون توی امارات زندگی میکرد و اومدیم ری اکسپورت کردیم براش به فرانسه اسانس گل محمدی که خیلی هم معروف و مشهوره و فرانسوی ها خرید زیادی دارن. توی صنایع عطرسازی فرانسه حرف برای گفتن داره و اینکه بتونی اونجا خودتو کانکت کنی به واسطه حالا یه سری اتفاقات ما تونستیم اونجا کانکت بشیم و این اسانس رو از ایران تأمین میکردیم با بهترین کیفیت ممکن. امارات کلا ری اکسپورت میشد و میرفت فرانسه. حوزه عطرسازی انقدر جذابه به واسطه اینکه یکی شما قرار نیست کیفیت تریپل ای رو براش بفرستی، کیفیت معمولی قنچه هم جذابیت اتفاقی که میفته همون اون اسانس رو میخواد، رنگ رو میخواد که از قنچه کم کیفیت تر هم میتونه استخراج کنه، اما چون عطرسازی هست باز هم حاشیه سود خوبی داره و حجم زیادی از محصول شما میخواد. یعنی اگر عزیزان بتونن واقعا تو حوزه عطرسازی وارد بشن که عالیه. تو حوزه عطرسازی اگه بخواد کسی کار کنه، عطر زعفران، من چند تا شرکت دیدم توی ایران دارن تولید میکنن اما حقیقتا از کیفیت عطرشون خوشم نیومد. شاید خوب باشن ها، من حالا حسی دارم اینو میگم، این دیتایی نیستش، برای همین بهش هیچ استنباطی ندارم در کل. ولی مثلا عطر زعفران هم به نظر من محصولی که فوق العاده جذابه و اگه کسی بتونه روش درست کار بکنه همین بازار امارات میترکونه. همین محصول اگر خوب خشک بشه، خوب بسته بندی بشه، دوباره میره سمت ارزش افزوده بالاتر و حاشیه سودهای بیشتری بهمون میده. اگر دوستان میخوان بی تو سی کار بکنن، این هم جزو نکاتیه که اصلا گل محمدی و قنچه گل محمدی اونم یه دنیا محصوله که هر جوری بخوای بچرخونیش میتونی ازش چیزی در بیاری و کار کنی. صرفا این که علاقه داشته باشی، توانمندی داشته باشی و بتونی بازار رو به دست بگیری. این سه تا میشه نکات مهمش. ما بیشتر از 8 تا محصول معرفی کردیم. لالوی حرفامون ما خیلی محصولم میگیم، اینم بگو اینم بگو اینم بگو. عجیبه ذهنمون. آره ذهنمون چون هی باز محصولی که شروع میکنیم به صحبت کردن دیتاهای بیشتری رو میدیم، ولی فکر میکنم یه دید بازی دادیم نسبت به محصولات که چه حوزه هایی چطور میشه کار کرد. تو حوزه خوراکی و غذایی و صنعتی، حالا صنعتی صحبت نکردیم توی این اپیزودهای بعدی انشالله خواهد بود. میخوام اینو بهتون بگم که یعنی به شما بگم خیلی راحت، کسی که واقعا دلش میخواد صادرات کنه، من تجربه بهم ثابت کرده، با همین رایگان هایی که در اختیارش گذاشته میشه هم کارش شروع میکنه و استارتش رو میزنه و بعد که دیگه توی اون اوج مشکلاته میاد کمک میگیره و صادراتش رو انجام میده. اما کسی که منتظر اینه که بشینه یکی بیاد یه کاری بکنه که آقا میخواد صادرات کنه یا خانم میخواد صادرات کنه، هیچ وقت اتفاق نمیفته. اینو به کرات توی دانشپذیرهامون ما دیدیم و حتی توی نزدیکترین افراد خانواده‌مون که خواستن توی این هولدینگ بیان با ما کار کنن، گفتن آقا به ما یک فرصت کاری بده، ما میخوایم بیام صادر. بعد اومدن گفتن چه کار سختی میکنین، چقدر سخته تا 12 شب شرکتتون نشستین دارین ایمیل میزنین، کاراتون رو میکنین، اینجوری میکنین، چقدر سخته که دارین هر روز از 5 صبح 6 صبح کار میکنین. خیلی فکر میکنن صادرات اینه که نشستی پشت میز، دست به سینه هم نشستی، یه سیستم هم جلوته، کافیتو داری میل میکنی، دو تا این جمع میکنی و پا میشی ساعت مثلا 12 میری و پول دلاری میاد تو حسابت. از این خبرا نیست. واقعا باید زحمت بکشیم، واقعا باید تلاش کنیم تا بتونیم کسب درآمد درست داشته باشیم از صادرات. در غیر این صورت عملا به نظرم من پیشنهاد نمیدم کسی که توی اون توهمه که بشینه پول میاد بیاد وارد صادرات بشه. من یه تکلیف بگم به بچه‌ها که دیگه تموم بکنیم جلسه. تکلیف تو بگو.
کاری که به نظرم عزیزان باید انجام بدن اینه که این محصولاتی که به صورت کلی گفته شده ببینن رو کدومش میتونن کارهایی انجام بدن، یه لیست داشته باشن، یه لیست بزرگ از محصولاتی که اوکی هست میتونن تأمین کنن و به ترتیب اولویت اینها رو بذارن. هر کدوم که از نظرشون جذاب تره اونا رو بزنن تو اولویت بالا، بقیه‌اشو بزنن اولویت پایین. تو اپیزودهای بعدی باز توضیح میدم چیکار کنم. خیلی عالی. جمعش کنیم اپیزودو. خیلی بله. خوشحال شدیم. خیلی صحبت خوبی بود. مرسی بریم تا جان. اپیزود بعدی. دمت گرم رضا جان. فعلا خدا نگهدارتون باشه.